و اونچه مهم است این است که ما قدر قرآن رو بدانیم. قرآن فقط برای تلاوت کردن نیست. تلاوت قرآن مقدمه فهم قرآن و به دست آوردن معرفت قرآنی است. این رو بایستی برای خودمون تأمین کنیم. اگر تلاوت درست و به جایی باشد، دو فایده مهم را باید به ما بدهد. یکی این که معنویت ما را، روح معنوی ما رو تعمیق کند، عمق ببخشد. ما غرق در امور مادی هستیم. انسان‌ها احتیاج دارن به توجه معنوی، به روح معنویت. این با تلاوت قرآن حاصل می شود اگر خوب تلاوت کنیم قرآن رو. دوم این که به فکر خودمون و اندیشه خودمون مدد برسانیم و اونها رو تغذیه کنیم از معرفت قرآنی. یعنی قرآن هم در دل ما اثر میگذارد، هم در ذهن ما اثر میگذارد. اگر با قرآن مأنوس بشیم، خیلی از مفاهیم حیات و زندگی برای ما روشن خواهد شد.